سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز اومدیم که بریم معاملات هفته پیشمون رو بررسی بکنیم و ببینیم که هفته پیش چیکار کردیم. خیلی هفته پرچالشی بود، خبرهای خیلی مهمی داشت. ما شروع هفتمون خوب بود، آخر هفتمون یه مقدار دچار چالش شدیم. من جمعه هم حتی ویدیو گرفته بودم ولی به خاطر اینکه اینترنت اصلا پایدار نبود خیلی اذیتم کرد. ویدیوم خراب شد و اینکه فقط تونستم معامله بگیرم. معامله‌ام هم خیلی پرچالش شد چون می‌خواستم که هم ویدیو رو بگیرم هم معاملاتم رو انجام بدم. توی دقایق آخری که نزدیک باز شدن بازار بود اینترنت قطع شد و خلاصه وی پی ان هم وصل نمی‌شد. خیلی داستان داشت ولی در هر صورت معاملاتم رو گرفتم که حالا بررسیش می‌کنیم. من ویدیوش هم گرفتم ولی ویدیوش چون به خاطر اینکه تو اون هیاهوی اون لحظه میکروفون رو اصلا فراموش کرده بودم که روشن کنم و خیلی همه چی به هم گره خورده بود. ولی خب ویدیوش هست بدون صداه، همون ویدیو رو نشونتون میدم که چجوری وارد معاملات شدم و اونم بررسی میکنیم ببینیم که اصلا کلا هفته پیش به چه صورت پیش رفت و چیکار کردیم. مثلا چند تا معامله در مجموع گرفتیم، سودمون چقدر شد، ضررمون چقدر شد و برآیند هفته رو یه بررسی بکنیم ببینیم چجوری شد توی حساب پراپمون. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمتتون که من معاملات رو میارم. اول از همه هیستوری معاملاتم رو بیارم ببینیم که هفته پیش فکر میکنم که از 9 بود اگه اشتباه نکنم. 9 میشد دوشنبه تا امروز فکر میکنم که 16 باشه که دوشنبه هستش تا 13 خدمتون عرض شود که من این رو میذارم. بله میبینید که چقدر معامله گرفتیم. اول از همه بگم که این دوتا معامله اول من ناکنه اصلا تایمش هم برای حدود ساعت 12 ظهره. من اومدم که یه اکسپرت رو امتحان بکنم دستم خورد رو معامله و یک معامله باز شد برام و خدمتون عرض شود که دیدم داره میره پایین. یه معامله دیگه هم گرفتم باهاش که خدمتون عرض شود که یعنی حالت مارتینگل گرفتم که این یکی کاور بکنه اون یکی رو و سریع وقتی که به یه حد خودشون رسیدن دیگه من اومدم بیرون. در مجموع این دوتا معامله رو مثلا فاکتور میگیریم که حساب نکنیم. اون روز دوشنبه دستم خورد به معاملات که خدا رو شکر حالا تونستم یه جوری جمعش بکنم. از این معامله هستش که ساعت همون دقیقاً 4:30 بعد از ظهر، یعنی از این معامله شروع میکنیم که یه معامله ضررده داشتیم دوشنبه و حالا دیگه معاملات بعدی. یعنی در مجموع بخوایم حساب بکنیم 2 4 و 6 و 8 و 10 و 12 و 13 تا معامله ما انجام دادیم در مجموع که حدود $41.59 ما سود کردیم که $8.86 میره برای کمیسیون. اینجا برآیند کلی یعنی برآیند هفتمون میشه $32.73. خب خیلی پرچالش بود. ما خوب شروع کردیم اما پایانش یه مقدار چالش خوردیم دیگه. خیلی به توی نوسان بازار بعضی معاملات رو گیر کردیم. خب بریم ببینیم اصلا چیکار کردیم. روز دوشنبه 9 این روز دوشنبه هست که حضورتون عرض شود که بازار باز شد. یعنی اولین روز هفته بود که این همون معاملاتیه که خدمتتون عرض کردم که ظهر دستم خورد باز شد که یه بای خورد، یه معامله خرید خورد که قیمت ریخت. من دوباره اینجا چون دیدم که کف‌ها رو گرفته و این گپو پر کرده تقریبا یه بای گرفتم که این حداقل بپوشونه اونو که حالا خدا رو شکر اصلا انگار این کندل برای من درست کردن که این بیاد این بالا جبران بکنه من همینجا ببندم و این ادامه داستانشو بیاد پایین. وگرنه اگه میومد پایین خیلی یعنی قشنگ گیر می‌کردم دیگه. ببینید قشنگ تا اینجا اومد پایین، خیلی ضرر سنگین. شاید اصلا اگه میموندم تو بازار یا باید با ضرر خارج می‌شدم یا اینکه کلا اصلا یه ضرر خیلی بزرگ بهم می‌خورد. در مجموع خدا رو شکر این
جبران شد و رفتیم سراغ معامله خودمون. توی باز شدن بازار حضورتون عرض شود که اولین معامله دیدید که قیمت ها یه صعودی کرد، کندلش رو داشت میزد. حضورتون عرض شود که من وارد یک معامله خرید شدم که قیمت خیلی پرسرعت اومد پایین، قیمت اینجا رو زد رفت بالا، من وارد شدم دوباره اومد پایین، استاپ من رو زد. یعنی تو همین کندل سبزه تکلیف معامله اولم رو مشخص کرد. تو معامله دوم حضورتون عرض شود که دیدم که دوباره اومد این کف رو زد و داره صعود میکنه. من با زدن کف دوباره وارد معامله خرید شدم. معامله خریدم که زدم دیدم خیلی نوسان زیاده اینجا، همش داره بازی میکنه اینجا، تا حدود تیپ 1 هم رفت، ولی من ریسفیری کردم. حالا من همه این دارم بررسی میکنم و ویدیوشو میذارم این بالا، ویدیویی معامله روز دوشنبه که ویدیوش هست میتونین ببینینش. و ریسفیری کردم و قیمت اومد پایین و ریسفیریمو زد. منتظر موندم دیگه، این سطح رو مشخص کرده بودم، منتظر موندم. دوباره با شکست این سطح من وارد معامله فروش شدم. دوباره تا تیپی حدود 1.5 من رفت. من دیدم که خیلی نوسان زیاده، دوباره ریسفیری کردم که بتونم مدیریت بکنم، که بتونم فرصت دوباره برای معامله داشته باشم و الکی استاپ نخورم. دوباره ریسفیری کردم، اومد دوباره ریسفیری منو زد و بعدش بررسی کردم که این نقطه، این کف ها رو برین تو ویدیو رو نگاه بکنید، گفته بودم که این کف ها نقطه مهمیه و همپوشانی داره با این FVG و اینا. و تایم 15 دقیقه و 1 ساعته رو بررسی کردم، دیدم 2 تا FVG خیلی مهم، مخصوصا تایم 1 ساعته که قیمت دقیقاً تا به اون خورد خیلی پرسرعت اومد بالا. دیگه من اونجا فهمیدم که قیمت میخواد صعود بکنه. بالای این سقف وارد معامله خریدم شدم و حتی یه ویدیوی کوتاه هم بابت این FVG درست کردم که گفتم اگر این بخواد این FVG رو بشکنه دیگه احتمال داره بیاد پایین، اگر بخواد صعود بکنه باید به این احترام بذاره، که خیلی قشنگ هم احترام گذاشت و رفت بالا و تیپی 2 رو ما گرفتیم و برآیند این روزمون شد یک ریوارد مثبت که اینجا مشخصه. این 4 تا معامله هست که من گرفتم. اولی ضرر، 2 تا ریسفیری و 1 سود برای روز دوشنبهمون شد. و خدمت شما عرض شود که هفته پرچالشی بود، اخبار NFT منتشر میخواست بشه و خیلی بازار هیجانی بود. خب بریم روز سه‌شنبه. روز خوبی بودش و ما طبق پلنمون با صعود بازار و با این سقف و کفی که مشخص کردیم، من بالای این سقف خیلی هم پرسرعت با باز شدن بازار حرکت کرد قیمت و من بسیار سریع دیگه وارد بازار شدم طبق پلنم. استاپم رو گذاشتم و خیلی سریع در عرض فکر کنم 1.5-2 دقیقه ما تیپی 2 رو گرفتیم. این هم ویدیوشو میذارم ببینید. و سه‌شنبهمون هم خیلی قشنگ و شیک، یعنی به سود کردیم که این معامله دقیقا همین روز دهم، این میشه معامله روز سه‌شنبهمون طبق پلن بود. این معاملات روز دوشنبهمون هم طبق پلن بود، چون من غیر از پلن انجام ندادم و مدیریت خیلی خوبی انجام دادیم برای روز دوشنبه، چون اگر با اون نوسان تون استاپ می‌خوردیم 3 تا معامله هم پر میشد، دیگه نمیتونستیم وارد معامله بشیم و میشد روز ضررده، در صورتی که ما برگردوندیمش به سوددهی به خاطر مدیریت خوبی که تونستیم انجام بدیم. خب روز چهارشنبه به خاطر اینکه اخبار NFT منتشر میشد مثلا وارد معامله نشدم، ولی روز خیلی خوبی بود و قبل از باز شدن بازار فکر بکنید که مثلا ما بخواستیم وارد بشیم. بذارید من اینو درستش بکنم که بتونم تکونش بدم. ببینید اینجا قبل از باز شدن بازار دیگه شما این منطقه رو در نظر نگیرید. ما اگر این کف و سقف رو مشخص می‌کردیم، این سقف رو مشخص می‌کردیم با این کف، نقدینگی این بالا رو که میگیره، اگر که اشتباه نمی‌کردیم که حالا توی این نقطه‌ای که سقف و شیکون وارد معامله نمی‌شدیم، که اگر هم می‌شدیم حالا یه استاپ می‌خوردیم، با شکست این کف هم میتونستیم وارد معامله بشیم، حالا معاملاتمون رو بگیریم. البته خیلی نوسان زیاد بوده، باید اینا رو هم در نظر بگیریم که توی همون لحظه خب ما ندیدیم که چجوری حرکت کرده. ممکن بود اصلا
یه جوری حرکت کنه که ما استاپ بخوریم. بستگی داشت که تو اون لحظه می‌خواستیم چیکار بکنیم. در مجموع توی چهارشنبه وارد معامله نشدیم. میرم برای روز پنجشنبه که ببینیم که پنجشنبه چیکار کردیم. خب روز پنجشنبه مثل پنجشنبه هفته پیشش خیلی پرچالش بود و بذارید من یه ذره زومش هم بکنم. خیلی پرچالش بود. حالا ویدیوشو میذارم ببینید. بازار یه ذره اذیت کرد. ببینید من دقیقاً بازار که باز شد روی این سقف وارد معامله شدم و استاپم هم گذاشتم اینجا. یعنی استاپمو جای بدی نذاشته بودم. استاپم اینجا بود ولی قشنگ اومد دقیق استاپ من رو زد و رفت بالا. تو معامله دوم دیدم داره باز میره بالا. من حدود این نقطه بذارید من بهتون با چیز نشون بدم، با خط نشون بدم که ببینید حدود این نقطه من وارد، یعنی زدم که وارد معامله بشم. انقدر هیجان بازار بالا بود. ببینید کجا واسه من باز کرد معامله رو. خب وقتی اینجا باز کرد من مجبور شدم که استاپم رو بذارم اینجا که اون درصد ریسکم رعایت بشه دیگه. اگر اینجا بود خب قطعا میومد اینجا، چون معامله دیگه پایین نیومد زیاد، فقط در همین حدود اومد. اینجاها اومد و رفت بالا دوباره. اگر من استاپم بهینه تر بود اینجاها بود استاپم نمیخورد. حالا توی ویدیو نگاه بکنید دقیق ببینید بازار چجوری حرکت کرده. به خاطر اینکه پرید قیمت من رو، یعنی معامله من رو اینجا باز کرد، مجبور شدم که استاپم اینجا باشه و دوباره اومد استاپ من رو زد. خیلی هیجانش بالا بود. خلاصه معامله دومم هم ضرر خورد. من منتظر موندم دوباره قیمت حرکت کرد، اومد اینجا. من دوباره این کف رو اومد زد بالای همین کف. دوباره وارد معامله خرید شدم. وارد معامله خرید که شدم دیدم داره نوسان میزنه. اومد بالا تا حدود تیپی 1 من اومد. من دیدم که خیلی نوسان زیاده. ریسفری کردم، ریسفریم خورد. یعنی تا اینجا شد 3 تا معامله، 2 تا معامله ضررده، یه دونه ریسفری. دیگه اینجا مجاب شده بودم که قیمت میخواد نزول بکنه چون قدرت صعود دیگه نداشت. گفتم خب زیر این کف من یه معامله فروش میگیرم. اما خب دریغ از این که من معامله رو گرفتم و قیمت نوسانش انقدر بالا بود، اومد دوباره یه استاپ دیگه به من زد و یه حدود 40 دقیقه‌ای دوباره اینجا بازی کرد و بعد دیگه شروع کرد به ریختن. ولی خب من دیگه 3 تا معامله‌ام پر شد و پنجشنبهمون شد ضررده که ویدیوش هست میذارم ببینید. خیلی یعنی پرچالش بود روز پنجشنبه. بریم برای روز جمعه که روز جمعه چه روزی بود. حالا الان یه ویدیوی کوتاه براتون میذارم که چجوری معاملاتم رو گرفتم، ولی دقیقاً قبل از اینکه بخواد بازار باز بشه من داشتم کلنجار میرفتم با اینترنت و وی پی ان، اصلا یهو قطع شد، وصل نمیشد. حالا هم میخواستم که معامله‌ام حتما یه جوری بگیرم که بتونم هفته رو با سود حداقل تموم بکنم و من خب میخوام معامله‌ام بگیرم، حتما میخوام ویدیوشم بگیرم که شما در جریان قرار بگیرید. ولی خیلی اذیتم کرد. اینترنت قطع شد و اصلا وی پی ان وصل نمیشد، هی قطع و وصل میشد. خلاصه با هر ترفندی بود دیگه توی 1 دقیقه آخر اینترنت وصل شد دیگه. من با اینترنت خط هم وصل شدم و خیلی داستان داشت، وارد جزئیاتش نمیشم، ولی تونستم به هر صورت وصلش بکنم. ولی انقدر که همه چی قرقاتی شد یادم رفت که میکروفون رو روشن بکنم که حداقل صدا هم داشته باشه. حالا من ویدیوش رو میارم. بله این ویدیویی هستش که من گرفته بودم برای اینکه خدمت شما عرض شود که روز جمعه ببینیم که چی کار کردیم. خب اینجا دقیقاً 50 ثانیه مونده که بازار باز بشه. من دارم خدمتتون عرض شود بررسی میکنم. اینجا بازار باز شد، اینترنت من قطع شد. میبینید اینجا تایمش یه جوریه که منم اینجا یه جوری هنگ کردم که اینترنت قطع شده و اینجا اینترنت قطع شد و منتظر موندم. بذارید من سرعت ویدیو رو میذاره زیاد کنم که ویدیوی اصلیمون طولانی نشه. بله اینجا اینترنت قطع شد، همچنان قطع. میبینید اینجا باز شد. من اینجا دیدم که به
مووینگ اوریج 15 دقیقه عکس العمل نشون داد. وارد بازار شدم، گفتم خب این نقدینگیرم گرفت. وارد بازار شدم و استاپ و تیپیمو میزون کردم و منتظر شدم که بازار حرکتش رو بکنه، که به خاطر اینکه قیمت خیلی نزولی هم بود اومد سریع استاپ من رو زد. من اینجا منتظر موندم و دیگه منتظر بودم که قیمت به این نواحی من عکس العمل نشون بده و دقیقاً معامله روز جمعه رو کامل میتونید ببینید دیگه. خب رسید حدوداً به این سطح من وارد نشدم به خاطر اینکه این سطح هم اینجا خیلی مهم بود. خواستم ببینم که قیمت چه عکس العملی نشون بده، چون احتمال داشت این نقدینگی رو برداره بخواد بره بالا. فعلا وایسادم منتظر. اینجا بیشتر منتظر این بودم که قیمت به این نواحی برسه، نقدینگیشو برداره، بعد دوباره بریزه. و یه کندل خیلی بزرگم داشت میزد توی تایم بالاتر. اینجا این کف رو مشخص کردم، گفتم حالا نسبت به این من کارم رو انجام میدم. اینجا این اوردر بلاک هم در نظر داشتم که دقیقاً این کف به این اوردر بلاک عکس العمل نشون داده بوده. اینجا کف رو زد، من دیدم که اوردر بلاک هم چیز زوری نداره که بخواد اینو نگرش داره، احتمال داره که بخواد بریزه. برای همین اینجا وارد یک معامله فروش شدم و استاپم گذاشتم بالای کف. من منتظر موندم. اینجا دوباره اینترنت من قطع شد، خیلی اذیتم کرد روز جمعه و هی قطع و وصل میشد. خلاصه دوباره وصل شد و تا تیپی نزدیک 2 من اومد. من اینجا تا خواستم که اصلا یه ذره به هم ریخته بودم بابت اینترنت، تا خواستم که این میزونش بکنم دیگه ریسک فری کردم. خیلی سریع اومد بالا و ریسک فری من رو زد اینجا. بعد دیگه منتظر موندم، گفتم که بذار ببینم میخواد چیکار بکنه. رفتم تایمای بالا رو بیشتر بررسی کنم. اینجا توی تایم 1 ساعته بررسی کردم، دیدم که به این FVG عکس العمل نشون داد. این FVG زیر اوردر بلاک خیلی قشنگ عکس العمل نشون داد و خیلی مهمه. FVG های تایم 1 ساعته اوردر بلاک و اون گره های تایم 1 ساعته خیلی تعیین کنندن و تا دیدم که به این عکس العمل سری نشون داد، ببینید بعدش آنن اومدم اینجا بالای این کف وارد معامله شدم، وارد معامله خرید شدم. منتظر شدم دیگه که ببینم بازار چیکار میکنه، که خیلی قشنگ اومد بالا تا تیپی 2 منم رفت. اینجا 1 دقیقه هنوز فکر کنم پر نشده بوده، یا نمیدونم، احتمال داره که میخواستم که چون خیلی اون روز به هم ریخته بودم، احتمال داشت که چون دیدم داره میره بالا خواستم شاید تیپی 2 ریسک فری بکنم اگه اشتباه نکنم. بله خواستم تیپی 2 ریسک فری بکنم چون گفتم حداقل تا تیپی 3 و اینا میره. و اینجا تو نزدیک تیپی 3 من رفت، اومدم که با دست ببندمش، دیدم داره میره بالا. ریسک فریمو بردم تا تیپی 2 ریسک فری کردم. اینجا دیگه تضمین کردم دیگه، خدمت شما عرض شود که سودم رو اینجا دیدم که اومد تیپی 3، اومدم سریع ببندمش. یه ذره تعلل کردم، سریع اومد پایین. اینجا اومدم ببندم دیگه کار نکرد. میبینید کار نکرد. آخر اومد همون ریسک فری من زد، همون تیپی 2 رو من گرفتم و بعد از این میگم که از لحاظ احساسی مقدار به هم ریخته بودم، یه ذره آشفته بود حالم. هی ذهنم میگفتش که داره میره بالا، داره میره بالا، بگیر یه معامله بگیر که حداقل سودت بیشتر بشه. دیدم اینجا داره میره بالا، برای همین یه آن احساسات به من غالب شد و اینجا که اومد پایین، اینجا من وارد یک معامله دیگه شدم که این معامله خیلی معامله اشتباهی بود. تو این لحظه که وارد معامله شدم خیلی آشفته بودم، گفتم الان میاد پایین دوباره ضرر میزنه، دوباره همون جوری میشه و همونجا سریع گفتم که اشتباه، بستمش و همونجا بستمش و کلا دیگه معاملاتم رو جمع کردم و این شد برآیندیه که شما میبینید. این همون معامله آخریه است که سریع بستمش. اینم که معامله اصلیم بودش که خدمتتون عرض شود که تیپی 2 مون رو گرفتیم.
این دیگه معاملات هفته من بود. خدمتتون عرض شود که خیلی پرچالش بود و روز جمعه که اصلا آشفته بودم و هم میخواستم که خب اشتباهه دیگه، حالا درسته من سود کردم ولی اون لحظه‌ای که اینترنت نداشتم و اینا نباید اصلا میرفتم تو معامله، چون محل لحظه ممکن بودش که من ضررم بزرگتر بشه. ولی خب حالا تونستم خودم رو کنترل بکنم و مدیریت بکنم و حالا برآیند هفته‌مون شد سود. درسته سودش خیلی کمه ولی سود شد دیگه، در مجموع همون یه مقدار از 0.5% بیشتر شد سود هفته‌مون. و تا ببینیم که هفته جدید چطوری میتونیم معامله بکنیم و چطوری اکانت رو پیش ببریم. بله دیدید که چه هفته پرچالشی بود. اول هفته معاملات خیلی حساب شده و خوب، آخر هفته ذره آشفتگی، هم پنجشنبهش که کلا ضرر شد، جمعهش هم که اینترنت و اذیت شدن این داستانا. در مجموع حالا خدا رو شکر برآیند مثبت بود و تونستیم یه مقدار کوچیکی حالا این هفته هم رشد بدیم حساب رو. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که استفاده کرده باشین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و ویدیوها رو بفرستید برای دوستان تریدرتون که اونها هم اگر نیاز دارن بتونن استفاده بکنن. و تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.